بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارک رمضان دویم دو دویم دعا یتمز اسپندس پروردگار عالمین سن ورنکسی ات جمله اندر تقاض کران چه اللهم قربنی فیه الى مرضاتک. ایمان خدای نزدیک کرمه نزدیک نیمه دو مگسیف نزن یک ماهی مبارک رمضان است نزن تو هنسو خوشنودی هستن. یعنی یک جمله اسمش چیز پنس پروردگار عالمین است تقاض کران که ایمان خدایی مدی توفیق بگوسس تو هنسو خوشنودی حاصل کرو. لازم شو زانون اگر اس انسان چه پروردگار عالمین گوساسی رضی سبدون رب الجلیل گوساسی رضی روزن ام خطر شو اسی لازم یعنی تقوات پرهیزگاری یوتی صاحب تقوا منو یوتی صاحب پرهیزگار منو کیوت سبدا ویسه خدای نزدیک یلی سه آیاتن روایاتن نظر تراوان شو اشو تمن مزن یه واضح سبدان که یوت انسان صاحب تقوا است تو تکی پنس پروردگار عالمین است نزدیک سبد ان اکرمکم عند الله اتقاکم. صاحب تقوی شو پروردگار عالمین است نزدیک. لذا یہ دعا یتمزی سے خدایس کن تقاضا کران چه نزدیک سبدن اگر اس پروردگار عالمین سن سر رضایت یسان چه خدا گوس ایسی رضی سبدن لازم شو انسان سنه سو صاحب تقوای الهی اختیار کر. یعنی در حقیقت چی جمله متای عزیزم چیز سمجھاوان که اش عاشق خدا چه سون معشوق اگر اس انسان چه بنس معشوق است نزدیک سبدن یا سو جلب رضایت گس حاصل سبدن بنس معشوق سنز لازم شه در حقیقتا اس بچاو پانون پان گناهون نشن گناهش ایسی پنس معشوق اس نشن دور کرد گناهش ایسی معشوق اس از درمیان تر خیل سبدانوک باعث بنان. لذا یم روزدار عاشق پروردگار یسان چه پنس خدایس نزدیک سبدین لازم چه که من مزن گس که چیز آسین. اولا ات نماز دوران گس خشوع خضوع آسون. دویم سو کلام یس کلام بهود آسی تمنیز گس پرهیز کرد. تریم وفا به عهد یس پروردگار عالمین سلیس عهد وفا کرد تحبرد عمل پیرا سبدین. همیشه گشت نماز لول باره نه اینکه گاهی اوقات چلب نیمان ماه مبارک رمضان اش ات نماز بیشتر هنا لول باره نه بلکه همیشه کتر گوس انسان ات نماز سیدن مایت محبت هاون دیگه ازی اگر سین نماز قبول آسی سین نام اعمال بقیه نام اعمال داشتن قبول اگر سین نماز رد آسی بقیه نام اعمال داشتن رد و باقی صفت یچ امانتی نماز یچ امانتی الهی. لذا یه امانت الهی کسی صحیح بتن ادا کرن. اتین روایتن مزن ذکر کمتن شو امیر المؤمنین صلوات الله و سلام علیه یمیزن نماز ادا اسکنن روی نازنین اسوس رنگ تبدیل سبدن. اصحاب اس عرض کرن آقا تحکیزی گو رنگ است تبدیلی. امیر المؤمنین علیه السلام اس فرما جا وقت الامانه تحکیزی امانتک وقت آو یشو ادا کر یشو امانت الهی. لذا اگر اس یمن چیزن هن خیال تاو یقینا سبدا و اس پنس پروردگار عالمین اس نزدیک قریب سدو یا ایچه ممکن دیم از من اسمش فرمان که خدایا
یت ماه مبارک رمضان است مزن که تام بن خشمت انتقام نشان دور ایمان خدای یتن چون خشم تا انتقام مبر شامل هذا است ایمان خدای مد توفیق یت مزن لقراءة آیاتک یعنی قرآن مجید فرنک توفیق عدا فرن یعنی یقینا اگر انسان چه من سخطی امی خدا سے قهر نشیگز بچین لازم شو اس کرو خدا سے اطاعت کوشش کرو بن دل مزن سوای خدا دمون کسی که جان بیه بشس مختصر عرض کنم وقتی جای شمیت مزن لذا که همیشه تا کوشش خدا بسر زیرازم جز که امام حسین علیه السلام فرمان خدایا یمثل بوخ تمسکهرو یمثلو بوخ تمکهلو لذا تلی حکویس خدای سند قهر نشن بچید یلیس اطاعت گذار بان نه عبادت گذار مهم چه اطاعت گذار بان سری اطاعت گذار چه آسان عبادت گذار اما سری عبادت گذار چه آسان اطاعت گذار بیی تقاضی کنم خدایا چون ارحم الراحمین مدی توفیق مثلا قرات قرآن یقینا قرآن سو چیز الهادی الذی لا یدل سو کتاب اسم گمراه کرد المحدث لا یکذب سو سخنگو یسن اسی اپوزونانش ولا تکشف ظلمات الا به اگر سیسان چه ظلمات مز نیرن سهکو امی قرآن زیری نیریتن وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.